قهوه‌های فوری یکی از محبوب‌ترین انواع قهوه توی دنیا هستن و انواع مختلفی هم دارن، 2 در 1 و 3 در 1 و نسکافه و کاپوچینو و مدل‌های مختلف. ولی این قهوه‌ها بدون ضرر هم نیستن که توی این ویدیو نه تنها فرآیند تولید این قهوه‌ها رو با هم بررسی می‌کنیم، میگیم که چه فواید و مضراتی دارن. قهوه‌های فوری یا اینستنت کافی ها قهوه‌ای هستن که از اسمشون هم معلومه دیگه، یعنی خیلی سریع و فوری درست میشن و نیاز به دم کردن و این فرآیندها ندارن. با یه آب ساده یا حالا شیر شما میتونید اونو میل کنید. اگه بخوایم مراحل تولیدشو گام به گام با هم پیش بریم، شاید اولین مرحله میشه انتخاب دونه قهوه. خب انتخاب دونه قهوه ممکنه بین شرکت‌های مختلف متفاوت باشه. مثلا شرکت‌هایی باشن که از واریتی مثلا عربیکا بیشتر استفاده کنن و یا شرکت‌هایی باشن که از دونه‌های روبوستا بیشتر استفاده کنن و یه تفاوت قیمتی توی این مرحله داشته باشن. ولی خب چیزی که بین همه اینها مشترک هست اینه که قطعاً از دونه‌های با کیفیت و مرغوب بالایی برای قهوه فوری استفاده نمی‌کنن. علتش هم خیلی مشخصه، چون قراره قهوه فوری تولید بشه، نه یه محصول درجه یک. دقیقاً مشابه فرآیندی که برای سوسیس کالباس اتفاق میفته. یعنی توی فرآیند سوسیس کالباس هم اون گوشت درجه یک رو نمیان تبدیل کنن به سوسیس کالباس و قسمت‌های مثل خمیر مرغ و حالا قسمت‌هایی که تقریباً فروش آنچنانی نداره تبدیل میشه به سوسیس کالباس. برای قهوه فوری هم همچنین حالتی است و قهوه‌هایی که خب کیفیت پایین‌تری دارن برای این مرحله انتخاب میشن. مرحله بعد اون میشه روستینگ یا برشته کردن که خب انواع مختلفی داریم، از حالا دارک، مدیوم دارک، لایت، اینها که تقریبا بین قهوه فوری همشون مشترکه. و بعد از اون ما وارد فرآیند آسیاب کردن میشه. این دونه آسیاب کردن و میزانی که آسیاب میشه قهوه باز ممکنه بین شرکت‌های مختلف متفاوت باشه، ولی خب هدف اینجا بیشتر این هست که ما اونقدری آسیاب کنیم که بشه حداکثر عصاره‌گیری رو انجام بدیم. چرا که بعد از آسیاب کردن ما مرحله عصاره‌گیری داریم. تو مرحله عصاره‌گیری قهوه رو میان با آب داغ بین 90 تا 100 درجه نزدیک میکنن و سعی میکنن حداکثر عصاره قهوه رو توی مرحله بگیرن، چرا که قراره حداکثر بازدهی رو داشته باشیم. بعد از اون این عصاره قهوه‌ای که به دست اومده رو میان از یک سری فیلترها خالص سازی میکنن و بعد از اینکه خب یه مقداری از آبش بخار میشه میان شروع میکنن به اینکه قهوه رو خشک کنن. همون دونه‌های قهوه خشکی که ما به صورت قهوه فوری میبینیم توی مرحله ایجاد میشه. توی مرحله خشک کردن ما به طور کلی دو روش داریم، روش اسپری دراینگ یا پاششی و روش فریز دراینگ یا تسعید. اینکه از کدوم یک از این روش‌ها استفاده بشه خب میتونه توی قیمت نهایی قهوه فوری اثر بذاره. اون روش اسپری دراینگ یا پاششی روش ارزون تریه، یعنی میان عصاره قهوه رو با جریان هوا تقریبا خشک میکنن، باعث میشه عطر و طعمش کمی کمتر بشه. ولی روش فریز دراینگ میان این عصاره قهوه رو منجمد میکنن و به وسیله تسعید اون آب اضافی از قهوه خب خارج میشه، باعث میشه که عطر و طعم قهوه بهتر حفظ بشه. بعد از این مرحله دیگه ما میریم سراغ مرحله بسته‌بندی. توی مرحله بسته‌بندی ممکنه این قهوه رو به همین صورت پودر کامل خدمتتون بدن. ممکنه با یه سری ترکیبات دیگه افزودنی‌های مثل شکر، شیر خشک یا حتی روغن‌های گیاهی قاطی کنن و توی بازار بدن که باعث میشه خب همه اینها قیمت‌های مختلفی داشته باشه. اگه در کل بخوایم فواید قهوه فوری رو خدمت شما بگیم، شاید بهترین و بیشترین فایدهش اینه که سهولت درست کردنشه دیگه، یعنی خیلی سریع درست میشه، خیلی دم دسته و خب معمولا اینها طول عمر خوبی هم دارن و مدت ماندگاریشون میتونه تا 2-3 سال باشه. ولی از اون ور مضرات زیادی هم میتونن داشته باشن. قهوه‌های فوری یکی از بیشترین ضررهایی که دارن بحث محتوای آکریل امید بالاشون هست. آکریل امید ترکیبی است که هنگام برشته شدن معمولا ایجاد میشه. ما قبلا توی ویدیوهای تعدیق و زولبیابامی در موردش صحبت کردیم. این بحث آکریل امید در قهوه‌های عادی هم وجود داره، ولی چون توی قهوه‌های فوری ما میزان حرارت دهی و عصاره‌گیری و اینا معمولا بیشتر داریم، محتوای آکریل امید در قهوه‌های فوری میتونه بالاتر باشه. از طرف دیگه در وزن ثابت قهوه فوری نسبت به قهوه عادی محتوای کافئین بیشتری داره. خب طبیعی هم هست دیگه، به خاطر اینکه خب عصاره‌گیری شده و میزان کافئین این قهوه فوری بالاتر رفته. پس اگه کسی هستین که زیاد قهوه فوری میخورید، ممکنه این کافئین برای شما دردسرساز بشه و باعث تپش قلب و استرس و مشکلات این چنینی بشه. از طرف دیگه این قهوه ها معمولا عطر و طعم یک نواخت و معمولی دارن، یعنی شما از بهترین مارک هم بگیرید تا حالا یه مارک ضعیفی، معمولا طعمشون همشون تقریبا یه مزه و یه عطر میدن و اونقدر تفاوتی ندارن، به خاطر اینکه فرآیندهای حرارت دهی گفتیم روشون زیاد اتفاق میفته. یه مشکل دیگه قهوه فوری هم کاهش ارزش غذایی قهوه هست، به خاطر اینکه
قهوه خب سرشار از پلیفنول ها و آنتی اکسیدان های خوب برای ما هست که وقتی خب در فرآیند حرارت دهی زیاد قرار میگیره، از اون طرف خب منجمد میشه، خشک میشه، همه اینها باعث میشه نه تنها عطر و طعم قهوه کم بشه بلکه ارزش غذایی و آن محتوای آنتی اکسیدانیش هم کم بشه. در کنارش حتی ما میایم شکر و شیر خشک و ترکیبات حتی روغن‌های گیاهی بهش اضافه میکنیم که باعث میشه اون ارزش غذاییش حتی بدتر هم بشه. و در نهایت شاید یکی از مشکلات اصلی قهوه فوری بحث زیست محیطیش هست، چرا که قهوه فوری‌ها معمولا توی بسته‌بندی‌های کوچیک و به تعداد خیلی زیاد عرضه میشن که خودش میتونه زباله‌های تولید کنه توی سطح دنیا که ما مشکل داریم توی بسته‌بندی اونها. و در نهایت این نکته رو در نظر بگیرید، اگر بین شرکت‌های مختلف قیمت‌های قهوه فوری ممکنه مختلف باشه، شاید برمیگرده به اون نوع دونه‌ای قهوه‌ای که انتخاب کردن، اون میزان آسیابی که انجام دادن و اون روش خشک کردنی که گفتیم حالا به صورت اسپری دراینگ یا فریز دراینگ هست. امیدوارم مطالبی که گفته شد به کارتون بیاد.